برای زبان چه کتابی بخونم؟ Family and Friends, American English 5, Headway, Four Corner, Grammar in Use. چه کتابایی میتونم بخونم؟ اصلا چه کتابی مناسب سطح منه؟ توی این ویدیو قراره که به این سوالات پرتکرارتون که توی این اینستا ازم پرسیدین جواب بدم و بگم با توجه به انتظاراتی که شما دارین چه کتابی براتون خوبه. پس این ویدیو رو نگاه کن چون دیگه این دغدغه‌ات برطرف میشه. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من شیدام. توی این ویدیو همونطور که گفتم قرار معرفی کتاب داشته باشیم. یه سری کتابا رو بچه‌ها توی این اینستا برام فرستادن، گفتن اینا رو بررسی کن و بهمون بگو توی ویدیو که چیا خوبه. و من اینا رو نوشتم و بهتون الان میگم که هر کتاب برای چه سطحی و حالا چه نکاتی رو داره که مناسبتون هست یا نه. اول کتابی که خیلی اسمش رو گفتن توی این اینستا Grammar in Use که از اسمش مشخصه، یعنی کتابی که گرامرهای مختلف رو در خودش جا داره. گرامر با مثالهای ساده اومده گفته برای همه سطوح مناسبه، از مبتدی تا متوسط رو به بالا و کلی تمرینات مختلف داره و درسنامه خوبی داره. قطعا با در واقع کار کردن این کتاب علاوه گرامری شما تاثیرش رو میبینید. حجمش یه خورده خب به هر حال زیاده ولی خب ارزش داره و من توصیه‌ام اینه برای کسایی که میخوان یک کتاب داشته باشن برای گرامر، همین کتاب رو داشته باشن کافیه. این کلی تمرین داره براتون. برای حالا لغات vocabulary emails رو من پیشنهاد میدم. vocabulary emails لغات رو بر اساس موضوعات مختلف طبقه بندی میکنه. برای شنیداری Tactics for Listening که در 3 سطح هستش کتاب خوبیه. یعنی من خودم این کتاب رو قبلا موقعی که دبیرستان بودم داشتم. کتاب Tactics for Listening کتابیه که بیشتر مناسب سطح‌های حالا مبتدی به بالا تا مثلا متوسطه. سطح پیشرفته اونقدر من توصیه نمی‌کنم چون کتاب کلاً تا سطح متوسط داره و خیلی هم به درد آیلتس نمی‌خوره. اگه که شما کسی هستین که می‌خواید امتحان آیلتس بدی، بهتره که از کتابای خود آیلتس استفاده کنی. ولی اگه که هدف امتحانش نیست، میتونی این رو برای تقویت شنیداری برای استارت استفاده کنی و خیلی خوبه. کتاب بعدی Speak Out کتابی که خیلی پرکاربرده روی بریتیش تمرکزشه، یعنی کسایی که دارن لهجه بریتیش رو تمرین میکنن این کتاب خیلی خوبه. توی 6 تا سطح تنوع عالیه. به هر حال کتاب‌هایی که چند سطحی هستن، مثلا کتاب‌های 6 سطحی معمولا نکات رو همه دارن و تنوع داره ولی خب روی بریتیش کار میکنه دیگه. یعنی در واقع مثلا من که لهجه آمریکایی دارم کار میکنم خب خیلی شاید مورد استفاده من قرار نگیره. پس حواست باشه اگه لهجه امریکن میخونی سراغ اسپیک اوت نرو. بیشتر به قواعد مکالمه هم کار میکنه و حالا میتونی استفاده کنی اگه لهجه بریتیش رو داری تمرین میکنی. کتاب بعدی که بهم گفتین کتاب اینترچنج. خب کتاب اینترچنج توی 4 سطح. بعد اینکه یه کتابیه که هم قواعد رو داره هم مکالمه، مهارت‌های زبان رو داره ولی بیشتر روی قواعد مکالمه داره کار میکنه. توی سطوح مختلف یعنی از مبتدی تا تقریبا پیشرفته رو در بر میگیره. یکی از مزایای این کتاب اینه که به شکل خودآموزه، یعنی شما تمرینایی که داره، فعالیتایی که داره میتونید شما تو خونه راحت انجامش بدین این کتابو و در واقع مشکل نداره که شما توی خونه بخواید اینو انجام بدید. چون حالا کتاب دیگه‌ای که بهم گفتین رو بهتون میگم فرقش با اینترچنج چیه. ولی در کل کتاب خوبیه و خوبه که این کتاب رو داشته باشید. مورد بعدی اینه که ولی خب یکی از معایبش هم حالا قبل اینکه کتاب فور کورنر رو بگیم اینه که گرامر رو خیلی توضیح نمیده. یعنی گرامر خیلی تمرین براش نداره، یعنی زود از مبحث گرامر میفهمی بیرون. پس اگه جزو کسایی هستی که میخوای کتاب اینترچنج رو بگیری، به توصیه میکنم مکملش گرامر این رو بگیری که اون حالا اگه ضعف توی گرامر داری جبران بشه. کتاب بعدی فور کورنر هستش. کتاب فور کورنر خیلی کتاب خوبیه و ولی خب یه بدی که داره اینه که بیشتر به فعالیت‌های گروهی مانور میده، یعنی مناسب در واقع اینکه اگه میخوای خودآموز بخونی خیلی برای مناسب نیستش، یا بیشتر برای فعالیت‌های گروهی هستش. کتاب خوبیه ولی مخصوص آموزشگاه‌ها بیشتر هستش. البته اگه بخوام یه نکته راجع به کتاب هدوی بگم، اگه میخواین انتخاب اولتون هدوی باشه تجدید نظر کنین چون کتابایی برای شما بهتره که مکالمه محور باشن بیشتر نه گرامر محور. و به نظر من اگه که بقیه کتاب‌ها رو نگاه کردید قبلا و خوندید و دنبال کتاب جدید هدوی میتونه خوب باشه، ولی به عنوان کسی که میخواین یک کتاب داشته باشید و دیگه وقت ندارید روی کتاب‌های دیگه مانور بدید، من توصیه نمی‌کنم. برای کتاب بعدی که گفتیم برای رایتینگ یک کتاب بگم. من واقعیتش برای رایتینگ از اول کتاب نداشتم، یعنی توی آموزشگاهی که قبلا میرفتیم، یعنی زمانی که حالا راهنمایی بودیم و حالا رایتینگ در واقع به ما میگفتن یه موضوعی که بنویسیم، کتاب جدایی ما نداشتیم. ولی در واقع برای آیلتس
کتاب اکادمیک رایتینگ داریم برای آیلتس که ولی خب برای مبتدی نیست، برای سطح متوسط و به بالا. پس اگه برای رایتینگ کتاب میخواید، اگه سطحتون مبتدیه، در واقع سعی کنین اینطوری پیش برید. وقتی که کتاب‌ها رو خوندین سعی کنین راجع به یه موضوع، وقتی که حالا جمله بندی رو یاد گرفتین دیگه میتونین راجع به یه موضوع حالت یه رایتینگ داشته باشید. به خاطر همین من کتابی برای رایتینگ نگفتم، فقط برای آیلتس میتونین بگیرید. بعد کتاب دیگه برای اصطلاحات idioms and phrasal verb از انتشارات آکسفورد بهترین کتابه. میتونم بگم توی دانشگاه هم همین کتاب تدریس میشه. من خودم رشتم چون زبان هست این کتاب رو به ما گفته بودن، کلی اصطلاح داشت و با تصویر و تمرین‌های مختلف و اصلا خیلی عالیه. یعنی اگه میخوای به عنوان کسی که اصطلاحات رو دوست داره یاد بگیره این کتاب واقعا عالیه، شک نکنید. مورد بعدی گفتیم برای ریدینگ، active skills for reading. این کتاب چند تا سطح داره. بازم میگم این کتاب توی دانشگاه‌ها تدریس میشه. حالا فکر نکنید میگن دانشگاه این سطحش خیلی سخته، نه، میگن 4 تا سطح داره از سطح مبتدی تا پیشرفته. حالا مثلا ما کتابی که به ما گفته بودن در واقع سطح 3 بود، ولی شما میتونید از سطح اولش که یه اینترو هست شروع کنید تا سطح آخرش. هم متنای خوبی داره، هم تمرینات خوبی داره. کلا ریدینگ من این کتاب رو توصیه میکنم. نظر من ممکنه با نظرات بقیه متفاوت باشه، به خاطر همین اگه شما کسی هستی که کتاب داری استفاده میکنی و با کتاب داری جلو میری و چقدر بر گفتم اینکه راضی بودی از این کتاب، تو کامنت ها بگو که من برای این مهارت از این کتاب استفاده کردم، تا بقیه هم که میان کامنت ها رو چک میکنن بتونن از کتابایی که شما استفاده کردید و تجربیاتتون استفاده کنن و بتونن خیلی راحت با دیدن این ویدیو و نظرات شما توی کامنت ها تصمیم درستی بگیرن و کتاب مناسب خودشون رو تهیه کنن. کلام آخر وقتتون رو نمیگیرم. معرفی کتاب ها بازم میگم از نظر منه، شما باید به خودتون نگاه کنید. یکی هست گرامرش قویه، خب نیاز نیست گرامر تمرین کنه خیلی. یکی از مکالمه‌اش رو میخواد تمرین کنه، بعد کتابی رو بگیری که بیشتر تمرکزش روی مکالمه هستش. مثلا کتابای American English File واقعا مکالمه محور بیشتر. و بازم میگم با توجه به تجربیات بقیه میتونید استفاده کنید و کتاب خودتون رو بگیرید. خیلی زیاد کتاب نگیرید، برای هر مهارت یک کتاب کافیه تا اینکه بتونید هر کتاب رو اصولی انجام بدین، وقت بذارید تا اینکه کلی کتاب بگیری و وقت نکنی انجامشون بدید. و اینکه در آخر به انتهای ویدیو رسیدیم. خیلی دوستتون دارم، واقعا مرسی که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. اگه که از این ویدیو خوشت اومد و تونست کمک کنه این ویدیو رو سابسکرایب کن، مثلا اینکه کانال رو سابسکرایب کن. بعد اینکه لایک کن. میخواستم اینو بگم. اوکی، من کلا به آخر ویدیو که میرسم مغزم یهو دیگه پیچید. دیگه اینکه همین دیگه، اگه میخواین ویدیوهای بقیه کانالم رو از دست ندی ساب کن و زنگولش رو بزن برای اینکه تا ویدیوی جدید آپلود شد شما نوتیفش برات بیاد و بتونید سریع خبردار بشید و ببینید ویدیو رو. و من کلی ویدیو قراره تو کانالم بذارم، موضوعات مختلف، گرامر، لغات، شنیداری و هر چیزی که فکرشو بکنی. البته این قضیه به خاطر اینکه زبان خیلی تنوع داره طول میکشه، ولی به مرور هی داره تعداد ویدیوها بیشتر میشه و قراره یک کانال خیلی بزرگ درست کنم با کلی موضوعات مختلف. پس حتما با من همراه باشید. این راه این بهم دلگرمی میده که مناسب سلیقه شما ویدیو بسازم. پس تا ویدیوی دیگه، بای بای.